تعاملات تجار و بازرگانان کشورمان با همتایان خود در کشورهای اوراسیا. نشستی صمیمی با حضور بخش خصوصی برای دستیابی به بازار 180 میلیون نفری اوراسیا. شرکت‌های عضو اتحادیه اوراسیا آمادگی خودشون رو جهت همکاری با شرکت‌های حمل و نقل حوزه لوجستیک اعلام کردن. ما تونستیم ارتباطات خوبی رو در این نمایشگاه برقرار بکنیم و انشالله بتونیم بعد از نمایشگاه هم از اون بهره برداری رو که می‌خوایم در زمینه تجارت داشته باشیم. ما تونستیم با خیلی از شرکت‌های ایرانی ارتباط بگیریم برای اینکه اونها بتونن کالاهاشون رو به روسیه صادر کنن و همچنین ما هم کالاهای شرکت خودمون و حالا شرکت‌های همکار خودمون رو بهشون معرفی کردیم. پارتنرم ایرانم. محصولات ایرانی بسیار عالی هستند و شرکت‌های ایرانی استانداردها را رعایت می‌کنند. بازاری آماده برای حضور کالاهای ایرانی. این کشورها خیلی دایره وسیعی دارند و یک فرصت خیلی خوبی هستند برای ایرانی‌ها. در بحث صنایع غذایی و کشاورزی ما پتانسیل بسیار بالایی رو داریم در این همکاری. گلیم و قالیچه‌های ما طرفدار داشت در اون کشورها، حتی محصولات صنایع دستیمون برای اونها بسیار جذاب بود. رسیدن به تداوم تجارت با کشورهای اوراسیا نیاز به اقداماتی دارد. یکی از فاکتورهای همکاری‌ها مسئله سیستم پرداختی است که خوشبختانه حل شده. الزامات استاندارد قانونی هستش که کشور خودمون داره که این میتوانیم از سازمان‌های روسی هم باید این استاندارد گرفته بشه. یک خانه تجارت ایران رو راه اندازی بکنیم که به صورت رسمی بتونیم که هموطنای خودمون که علاقمند هستن تجار و صنعتگران با کشور قزاقستان به صورت مستقیم کار بکنن بتونیم راهنماییشون بکنیم. محصولات فاخر و اصیلی که اصالت و شناسنامه لازم رو برای حضور در بازارهای خارجی داشته باشند رو اینجا عرضه کنیم. به گفته معاون سازمان توسعه تجارت، اوایل دی ماه موافقتنامه تجارت آزاد بین ایران و اوراسیا امضا می شود که می تواند تا 8 سال آینده تجارتمان را با این منطقه تا 10 برابر افزایش دهد. زهرا تیزشنگ، خبرگزاری صدا و سیما.